بچه‌ها سلام، خوش اومدید به چنل من. آقا اولین روز مسافرت ما شروع شد. توی ساحل کوپاکابانا هستیم و میخوایم یه دوری بزنیم ببینیم امروز چه خبره اینجا. دیگه اینجا رو میخوام بهتون نشون بدم. اینجا یه ذره خطری از نظر گوشی دست گرفتن و فیلم برداری و اینا، ولی من حواسمو جمع میکنم تا جایی که بشه براتون فیلم بگیرم. با من همراه باشید. سواحل ریو به چند ساحل مختلف تقسیم بندی شده و هر منطقه شهر ساحل مخصوص خودشو داره. کوپاکابانا یه منطقه توریستی و بیشتر هتل‌ها و رستوران‌ها و بارهای ساحلی توی این منطقه قرار داره. واسه همین تمام برنامه‌ها و کارناوالا و کنسرت‌ها اینجا برگزار میشه و یا یه ربطی به اینجا پیدا میکنه. سواحل ریو جزو بهترین ساحل‌های دنیاست و با تمام ساحل‌ها فرق میکنه. مردم اینجا فقط برای آفتاب گرفتن به اینجا نمیان و یه جورایی کل زندگیشون اینجا میگذره. از 7 صبح اینجا شلوغ میشه، مخصوصا زمان کارناوال که بعد از اول صبح بیای اینجا جا بگیری چون خیلی شلوغه. مردم هم برای غذا خوردن، ورزش کردن، مشروب خوردن و کلا وقت گذرونی به اینجا میان و این داستان هر روز تکرار میشه. بعضی از فروشنده‌ها با منقل‌های سیار واسه‌تون کباب و سوسیس و پنیر کبابی درست میکنن و حسابی هم مشتری دارن. بعضی از دستفروش‌ها هم نوشیدنی خنک و مشروب میفروشن و خلاصه کل روزتون هم که اینجا باشین حوصله‌تون سر نمیره و کلی چیز واسه سرگرمی هست. مردم اینجا هم آدمای خیلی راحت و ساده این و همه روزو با مایو در حال چرخیدن توی سطح شهر هستن برای اینکه هر وقت بخوان بتونن برن لب ساحل یا بتونن برن توی دریا و یه جورایی ساحل رفتن هر روز و آفتاب گرفتن جز فرهنگشون به حساب میاد. بریم یه دوری با هم اینجا رو بزنیم خودتون ببینید اینجا چه خبره.
بچه خیلی عجیبه که وسط ریو شما ایرانی ببینی، اونم آقا مهدی گل از پیج برزیل پرشین. من پیجشو میذارم توی دسکریپشن که برید فالو بکنید. خیلی جالبه واقعا اینجا من شما رو ببینم. یهویی اصلا تعجب کردم، گفت این شرایط اصلا بهت نمیخوره، شبیه برزیلیه. شاکریم. وایسادم یه ذره از دور نگاه کردم، مطمئن شدم خودتی. بعد گفتم بابا آقا مهدی خودمونه، بذاری سلام علیک بکنیم. خلاصه خیلی خوشحال شدم. آقا خیلی گله. بچه‌ها چطورین؟ آقا اینجا انقدر شلوغه و باد میاد که درست نمیشه اصلا صحبت کرد. مخصوصا لب ساحل باد خیلی زیاده. بیشتر باید سعی کنم براتون ویدیو بگیرم دیگه، ببخشید. الان هم اومدیم نهار بزنیم. غذا سفارش دادم، منتظرم که آماده بشه. اینم رستورانی که اومدم. هم داخل رستورانم بهتون نشون بدم. بچه‌ها اینجا قسمت سلف سرویسشه. شما یه پول کلی میدین و دیگه هر چی که بخوایم اینجا میکشین. حالا من یه غذای تکی گرفتم. اینجا هم که دارن درست میکنن. مرغ گرفتم با برنج و حالا مخلفات و اینا. اینجا غذاهاش همش مخلفات داره. سه کلیه سفارش میدی همه رو با هم میارن. بچه‌ها اینجا خیلی جای جالبیه، با شهرهای دیگه برزیل فرق داره و اینکه اکثر عشق و حالا و برنامه‌ها و داستانای چیز اینجاست دیگه. یعنی برزیل رو شما با ریو میتونید بشناسید. اتفاقا کلی هم ایرانی من اینجا دیدم. یه 4-5 نفر رو دیروز دیدم، امروز هم که آقا مهدی رو دیدیم از پیج برزیل پرشین. خیلی جالب بود که کلی صحبت کردیم با همون. جاتون خالیه آبجویی زدیم و اینکه دوباره میخوام الان برم لب ساحل بگردم. ساحل کوپاکابانا رو با هم دیدیم و الان میخوام برم ساحل ایپانما و ساحل لبلون رو بهتون نشون بدم. بچه‌ها ایپانما و لبلون و کوپاکابانا این سه تا ساحل‌های معروف ریوه. یعنی هر کی میاد برزیل میره ریو، این سه تا ساحل رو حتما میره. کوپاکابانا رو که بهتون نشون دادم صبح. حالا الان میخوایم بریم ایپانما و لبلون رو با هم ببینیم. بچه‌ها خونه‌ای که گرفتم متاسفانه این طرفی که ما خونه رو ازش گرفته بودیم از Airbnb یه جورایی کرد تو پاچه ما خونه رو فکر می‌کردیم مثلا کامله، ولی خونه‌ای که به ما دادن یه اتاقه توی یه خونه رو به ما اجاره دادن. حالا کنسلش هم نمیشه کرد، پولش هم دادیم، طرف هم کنسل نمیکنه. این داستانا رو هم داره دیگه. اومدید اینجا مواظب باشید اینجوری تو پاچتون نره و اینکه همه چی رو از قبل چک بکنید. حالا امکان داره من این خونه رو بدم یه خونه دیگه هم بگیرم، مثلا دربست در اختیارم باشه، ولی حالا هنوز معلوم نیست. فردا هم میخوایم بریم مجسمه مسیح رو ببینیم با هم. بچه‌ها توی ریو خیلی باید حواستون به گوشی و حالا کیف و وسایل مهمی که داریم باشه. یعنی میگن که خیلی بیرون میای نباید تیپ بزنی یا مثلا گردمند طلا یا نقره یا مثلا هر چی بندازی، امکان داره مثلا خفتت بکنن. حتی بیشتر توی کوچه پس کوچه هاشو اینا میگن این اتفاقات میفته، ولی میایین باید حواستون رو جمع کنین دیگه. یا مثلا پول میارین میگن پولتون رو تقسیم کنین، هر قسمتشو مثلا یکشو بذارین تو این جیبتون، یکشو بذارین تو اون جیبتون، که اگه مثلا یه موقع مثلا خفتتون کردن پول واسه برگشت داشته باشین. گوشی هم میگن خیلی مواظب باشین، چون گوشی اینجا زیاد میزنن. این هم مشکل ماست دیگه، همش ما میخوایم فیلم بگیریم و نمیدونم این داستانا رو هم داره. میکروفون بهمون وصله و یه ذره تابلو مشخص هم هست که برزیلی نیستیم، چون اینجا با شهر کوریچیبایی که من هستم خیلی فرق میکنه. اینجا مثلا سیاه‌پوست زیاد داره، فاولا داره، اونجا اصلا این خبران نیست، اونجا خیلی سیفه. اینجا ولی امنیتش یه ذره پایینه، با اینکه پلیسش مثلا زیاد هم هست، ولی باز به نسبت سائوپائولو و کوریچیبا پلیسش کمتره و میگن خیلی مثل اینکه اینجوری پیگیر نیستن دیگه. مثلا اگه چیزی کم بزنن بری به پلیس بگی خیلی پیگیری نمیکنن و مثلا کاری برات انجام نمیدن. واسه همین میگن خیلی مواظب وسایلتون باشین. و بچه‌ها نسبت به کوریچیبا هم
که من زندگی میکنم قیمت‌های ذره بالاتره، بالاخره یه شهر توریستیه دیگه، همه برای تفریح و پول خرج کردن و عشق و حال میان، واسه همین قیمت همه چیز از خورد و خوراک تا آبجو، حالا یا قهوه مثلا بگیرین و اینا، همه چی بالاتره. اینا رو مد نظرتون باشه. قیمت هتل‌ها بالاست. یکی از بهترین هتل‌هایی که اینجا وجود دارن اسمش کوپاکابانا پلیسه که حالا میریم بهتون نشون میدم. هتلیه که مادونا اومده بود اینجا، پنت هاوسش رو بهش داده بودن. شبی هم تقریبا 3000 ریاله. اوبریگادو. بچه ها غذای ما رو آوردن، مرغ، سیب زمینی، برنج و فیجاودو. اینم که چیز معروف برزیلیه که لوبیا همیشه کنار همه غذاها هست دیگه.